هیچ چیزی دیده نمیشه. خانواده سوار میشه فلان نمیشه. تغییر وضعیت. این عشق این 100 میلیون این ماشین خرج کردم که اینجوری بشه آقای جناب قرآن. یه آقا تصویر شما هست. حالا ماشین خودمون بهش میگن تخلیه موشکی. تخلیه موشکی. بله. بفرما آقا جان. انجام بده ببینم چی بود. این شیپور چیه؟ این شیشتور پاکستانی اون دوش. یه بوق بزن. بس آقا نزن. دیگه جوانی بشه اینه که اشغال کنه خودی بتونه نامد. این چیه؟ این چی بگم؟ چی بگی؟ سنسورتی نه. همین یه قلم بده که نداری دیگه. اونم که بذاری دیگه حجت کامل داره. آره اما جا نداره. گاز بده آقا جان. این صدای فابریکه. آقا گاز بده.